چیست برای شما سلامتی در فایده دارم. کدام صنعتکار حجمنگار حافظ پژاوسته اینما یک از دکاس دویزوف نه همه تویزوف نفهمیدم که سگ سسیز که میخرد کلب سخر میگردد. کاوی جنگی باشه چه خیلی باشه. آو گرگو میشه پلنگو اسپید نمیکنی. تلفنی رفاقت با هر تون یه جایی چی بالا بخشونو؟ کنفرانسیا می بچه کنفرانسیا دار. در روزی توی بچم تولد کن. خیلی چی؟ تک شوی رو زیر زمان خیلی می نکسم. اینو لونم نولونه. چش میزنه با میخرجو بودکشان دینشون امسیر زدگی میاش حتی بودک بود. شریکی برنامه ما هستند شرکت داروسازی صاف سودا. اگر شما خود را فربه یا خراب کردن خواهید و یا موی سر شما میریزد و یا در بدن خود سفید شوی را احساس میکنید، پس به شرکت صاف سودا مراجعت کنید. Audio Jungle. سلام بینندگان عزیز، مخلصان برنامه 10 شرط. با درخواست زیاد مخلصان و بینندگان عزیز، مهمان نوبتی ما هستند حجمنگار شناخته، حجمنگاری که با ترانه های حجوی خود در دل و دیده مردم تاجیک جا گرفته است. دستمراد شریپوف با تخلص دان جوان این لحظه ها در برنامه ما اشتراک دارم. اکای دستمراد رو خوش آمدید میگوییم به برنامه. سلامت باشم. تشکر که ما را در برنامه‌تون دعوت کردید. ما قبلا یک برنامه نیز با دستمراد شریپوف تهیه کرده بودیم، از جانب مخلصان خیلی پذیرایی خوب کرده شد و زیاد درخواست کردن که در برنامه 10 شرط او رو دعوت کنیم. تشکر میگیم که دعوت ما رو قبول کردید. زنده و باشید. برنامه ما 10 شرط نام دارد. در اینجا 10 قطعه جایگیر است. در هر قطعه یک شرطی جای داده شده است. قطعه ها رو یک یک شده شرط ها رو بلند خونده در نزد کامera و مخلصان اجرا میکنه. در صورتی که اگر شما 10 شرط رو پورا اجرا کردید، از جانب برنامه ما به شما 200 سومونی تحفه کرده میشه. اگر که 5 شرط رو اجرا کردید 100 سومونی. اگر که خواهید که همین 200 سومونی رو پورا از خود کنید، کوشش کنید که همه شرط ها رو اجرا کنید. گپ نیست. کوشش اگر میکنیم. آماده باشید، سرور و مخلصان گفتنی داره. همین گفتنیمون یک گپه که همه وقت هم خیلی سربلند باشید، نامبردار ملت، نامبردار وطن، نامبردار شهرک خود باشید. فقط پدر و مادرتون رو حرمت کنید. باقی پناهتون به خدا. ما کار سر میکنیم. بله. با شما تماشای خوب کوشش میکنیم که کم کم شما رو بخندونیم. بله. رفتیم. مرحمت. ما خودمون موی میکنیم. بله، خیلی شما میگید. یعنی این میاد بسم الله الرحمن الرحیم. یک تخم خام را خورید. هد دوره جوانی رو بیارید. نتونه خورده. گودر بخوام. گودر بودم من یکم تخم مرغ باشه، خیلی تخم اینکوباتری باشه بزه بعد. گودر بودم گوشتی مخش میکردم بعد استاد آخر میگفت که هر بگه یا تخم خام بخری. ما در دوشنبه باز از کجا باش ما تخم دکن میویم. نه خیلی میاد. این تخم چیه؟ نو باشه. تخم دینازور نباشه از اون دینازور نباشه. نه اگه باید که نیم تشکینی یا سوزنک باشه کنک شاید نیم شکاف کنم تموم. یا سوزنک باشه کنش شکاف میکنم تموم. سوزنک باشه. این کسی که وقت نقش کرده یا که کسی که همین کارو رو کرده در عادتش میزنه سوزن برای چیه؟ بیا. چیستا برای آدمای تخم خام خوردگی. من انا میرم مدام. نیم تمکنی. من دستمراد شریپوف با فوکس های نو نشان میده. فوکس نیکو هم ببینن یاد بگیرین. این مقصد میدونی نه چیه؟ دوباره نه در. یعنی سی رفتیم. چیستا برای شما سلامتی در فایده دارم. دستمراد شریپوف تخم خام میخوره. اینو برادر زنده باشید، سلامت باشید. شکافش نمیتوه و حضور برمو چیستا برای عذاب نکشیدن. من چگونه که مخلصان عزیز دیده دستمراد شریپوف
تخم خام رو خوردم. من باز نگوید که دروغ میگوید. من خیلی هم تشکاخی تمام میسته دیگه. بله زنده باشید، زنده و آماده باشید. پتی دویم رو میگیریم. پاتی دویم رفتیم بچه. این نویستگی که در 30 ثانیه سه چی؟ سه پفک رو دم کنید. دم کردن کفونید در 30 سکوند 30 سکوند. خیلی تمام. میدونید چه با کفون؟ دم کفوندم با دم او خیلی بلد میبخشید گپم زبان روسی رفت. بعد از همه کفون میشه. اسپید نمیکنی. زود که وقت کم بود. خیلی که باشین کلانتر. سی ثانیه قبول از این در اصلا بگیرفتیم ده با دست به کفونی حساب دام کنم کفونی مش قینه رفتیم وقت زیاد نمیگیریم. این شرط هم وقت زیاد نمیگیریم برادر، وقت زیاد نمیگیریم. رفتیم پاپتی میدیا چی یک تزگویا گوید تزگویا شوخ کسی که میتونه همیرا بیای الان 200 تومانی که همیو میتن من همو توفا میکنم. اینا رفتیم انا میره کسی که بتونه بو هست رفتم گفتم نبود اگه فقط برام میرم بعد نرفته تا که نیومد با اون خیلی تانا تیکامول تیشامول تیمایرم تیسایرم پرامو افیرا خیلی الان تزگویا کردم تو من کانتر مانوش فهمیدم. شما خره گفتین که بیا کاو جواب میتن. باید دتا شب باید تا سینا باید تا جواب گرفتین. همون وقتی که ما اکتوری دمی خوندیم، اکتور دراما و کینو خوندند برای نطق صحنه میگم، برای زبان هر طرف تو خوندن ریزور روسی و تاجیکی اوسیب اخریب اوسیب همین خرکفتر بچه کرد بچه خفکفتر هفت خرکفتر بچه کرد کرکدیل بچه کرد بچه کرکدیل هفت کرکدیل بچه کرد همو رو تست میگه که زبانت با زبان بروشا با وجود هست برای فیگور برای حرکت صحنه میگن که چه پلاستیک تشنی باید رفت و اومد کنید خیلی چند نموده رفتیم درش میریم. خب الان سه شرط رو اجرا کردن. بسادی اونی زنگ زده بگوید که فخردین عربشو و منیجر دیگر در صحنه ها بازی برای چی؟ دیگر منیجر و فخردین در صحنه چه ها بازی نکردن. سعدی رئیس نویسه اون مردک رئیسی مایره رئیس سعدی اونی زنگ زده سببی با فخردین عربشو و منیجر دیگر در صحنه چه ها بازی نکردنشون رو پرسید. مایده این بازی میپرسم. اگر سعدی گوشی رو نبرداشتن میتونه که با فخردین زنگ زنه یا با منیجر سببش رو پرسید. نو پرابلم. برای بسیار مخلصان همین سوال میتونن که برای چی از جویا سنچه نکردستن، برای چی جدا شدن. سلام علیکم رئیس جون. سلام خوب هستی؟ کارکات خوبه همه طرفت اینجی؟ تشکر زیاد شما نازه. شکر خدا. من همین راستی گفتم چند وقت بود خدمت میدونی که در طرفای قشلاق بودم که ساختمان پاختمان سوسه. کامیل گفت اکثر کامیل گفت. ما تو دیوان دو در خوب بگو رئیس بیس پاس بکنم. تمام. ارن دو بگیم هر روز پردن گریم بگو پای دیوان. تمام انا رئیس جان یه سوال هم اومده سوال داشته که چوب فخردین خطی منیجر در گروه عربشون نیستن. دیگه بازی نکشه خیلی سر. نیستن های علایتی شیدم بگو کانترکتاشون تمام شید. کانترکتی بده نه شما؟ کانترکت هم نکن بو یا عمر کانترکت دارم ما خیلی بفهمدم. خیلی کردم. منیجر هم کانترکتش تمام شده؟ آبا حدش تمام شده. بگو منیجر گریجه شد بگو. منیجر گریجه شد بگو. گریجه کردیم. چی کردن؟ شو کردن کو؟ شو کرد؟ شو تا گم نیست رئیس جان سلامت باشید پناه خدا. کانترکتاشون تمام شده بگو اگر برنامه دو باشه. ای کجا فهمیدی که برنامه دار؟ اوخی اگر خیلی مجھے میں فهمیدم در برنامه باشید خیتکنک ترگینال بوده. رئیس امنیایی سلامت باشی رئیس جان.
من ادبی گپ زدم فهمیدی گپ نیست رئیس جان زنگ میزنم خب من ادبی گپ زدم میفهمید برادرو ادبی گپ زدم میفهمید значит گفتی خونی برنامه رو تماشا کردیم در انا که میریم دعوت کردیم به برنامه گفتی خیر قربان نعمت اجازت یا با رفعت جمشید زنگ زده بگوید این چی اظهار محبت کنید اون گوید که جون هر وقتی که شما رو در همون طرف خانه انتظاری انتظار میشم در همین که جان من تو را دوست میدارم در فلان با رفعت جمشید زنگ زده با اون اظهار محبت کنید با اون گوید که چون هر وقت شام او رو در همون طرف خانه انتظار است همون طرف خانه کدام طرف میبردیش که من نبودم در همون طرف خانه که چی میگم ابریکول است میلینیوم است سیاره است مشتری در شونده مشغول است. لطفاً در внимание абонент занят. Пожалуйста, оставайтесь на لینی. یا زنگ میزنیم اگر سلام علیکم. خیر رفعت بانو. شما چه خبر برادر عزیز مهربانم؟ تشکر خیلی زوری کارا زور است. چه کاره؟ هیچی همین وقتای اخیر دیلم دیگه خیلی دست دادم. چی با؟ نمیدونم نسبتی تو دیلم نسبتی تو دیگه خیلی دست دادم وقت اخیر. نسبتی رفعت با تو کی؟ تو محبتی؟ در تلفن رفعت محبت هر تون یه جایی چی بالا بخشونو؟ می بچه کنفرنس یاد داد؟ بخشون میگه که بیا فقط چون منظره با سر بخشون نکفه کردم دادم شرمنده هم کده نه هر تون در برنامه بودم شرمنده هم کده خواهد بخشونو؟ خیر چند نمود سیرو را فوش کرده نه که شوخی میکنیم که و کلیپو رو در نظر دارن اوش هم قطعی رولی زن ما بوش کرده ایش هم رولی زن ما در کلیپو بوش میکنم برام که ایشش بخچان میگن نباشه ما برادر هستیم و همکار هستیم ما خیلی ما تختون میدونیم که ما بچه خیلی وای نیستیم قفیده وقتی نیتو دا زنگ زدن یک سرودی فلکی خونه حجوی باشه اگر با خوبه فلک میخونم نومی فلکی من نرکشی مودا پرورم کم زمانه همیه که هی مادر به هوز که بچم توی کنم هی در روزی توی بچم تولد کن چه کلیشی تک شوی رو زیر زمان کلی می نویسم هی سگه را سسیز که دادم که با من آشنا گردد نفهمیدم که سگ سسیز که میخرد کلب سخر میگردد دوده جوره خاکمو بلبل نیستیم در فصل بهار هی در فصل بهار جایره با پوش میگرده اینو لونم نولونه خیلی خیلی خونیم زنده باشیم بهتر برو رفتیم یه سایی دیگه میریم شرط دیگه این پراموی فیلمی که ما چون وقت کمای تست تماشا کنیم وقت کم است حکای دسمرو سروسیمه است چی؟ با میمون گرگ و کب تقلید کنید میمون گرگ کاوگان خیلی کاوگ اول چیزی خوشروش میریم کاوگی جنگی باشه چه خیلی باشه کاوگی جنگی مدر کاوگی مدر من شما با کاوگی مدر رو دخترو رو بگیم من کاوگی نه رو کاوگی جنگی و پیش مدر طرفوی فرخور بلندکوی هم طرف خمون کاوگی فرخور جنگی هم خیلی با فکر کم میکنم با گرگ بودگان گرگی گشنه باشه گرگی سیر باشه گرگ سیر باشه آواز ندارم میدونم و در زمستون خنک نمونه تای برف نمیمونه دیگه باید چیکار کدامش نمیدونم گرگوی گشنه میشه پلنگو
یا بشه پناهگاه گرگا من گرگا در تای زلمه بودی در تای برف انا که مایمون مجبورم که انجام بخیزم میشه سرش پیش میزنه با مخرجو مایمون نعیم جان مایمون نعیم جان بذار بخشو تو رو زنده باشه زنده باشه این چه میجی وقت همیشه یه رو نمیخوری اخیران دوباره میمونی که اخیران خود برام هاش میستر رپ خونید رفتیم هاش میستر رپ خونید میدونی که شما رپ روسی تاجیکی چه خیلی باشه خیلی میخونیم تاجیکی میخونیم رفتیم یو چمالاکو ایوش شش مافتم سکوری زند خودم میزنیم که سما ترماجه نمیشیم رفتیم رپ یعنی که ام سی ماستر سلوا ای موزیک بکنیم رفتم گفتم نبود اگه فقط برام میرم بعد نرفته که نیومد یو کما зачем ты так студентский зачетка без проблем да 33 корабля дорогая вот коротко найду бухда понял да по-русски йоу кама рaftim йоу чамадако йоу قبول است زنده باشید داشتم بچه‌ها تست میکنم که زیخ نشیم شما رفتیم برای زیخ نشیدن شما خب بچه‌ها چی میهرونجین چی ایش پوشیدیم در 30 ثانیه 5 سقیج رو خوید ایرا اخیران در نگاه که چه میخویم کار کنیم اول بستیم ایرا اخیران این بسته این اخیران روز ده هم زنید نشود رفتیم اخیران بر ویش همیش باشن نام 3 حجمنگار یا 3 سراینده رو بگویید چی؟ بعد میدیدگیت رو بگویید چخیرا که یا که 3 سراینده یک بعد میدیدگی یا 3 حجمنگاری من راست دیگه بگم شما مرا خیلی میفهمین خیلی نمیفهمین این همی خاطر کردم یگم که از ندرینیت 32 ندرینیتی بعد یگم بعد میگم هم یعنی سراینده شما ده معقول باشه باور کنید ما اگه چی مرا خیلی قبول میکنم همش حرمت میکنم چی مایده باشن چی کلام باشن چی بعدی مثلا اومدم که پیش من آخرام پیش اومدگی در صحنه با جون دل استاد میگم آکا میگم آخرام بعد اومدگی شب جنگ نکردی شپالاق میگم نه ما خیلی عادت جنگ آکا میشد درباره صحنه نه درباره صنعت نه که میگم کار د پوتات که باشه میگم میگم مشت خشوع زده باشه میشه خیلی دیگه جنگ کی زدگی هو این خبر که نیودوب نشده دوب نیه چی حجمنگار نه حجمنگار قد جنگ شدگی نیست سراینده هم نه سراینده قدم جنگ شده کی حجمنگار نه خیلی گودک شده نشون امسیر زدگی میاش حتی گودک بود خیلی اون وقت وای سراینده نبودشون امسیر زدگی یا حتی در مکتب سیوا فال خودش هم گریه کنه نمیدونم کجا بیشتری بدنم درام بودم که هم یک گناه کرده بودن نشون داد که نمی بودم یا سرش حتی اومد و خرید هم خیس براستی گپ ای هنرمندو فاروق دوشان به لایف خط جنگ شدگیم زده بشه خیلی قطعش جفتیم سر دادم سوس شد هیو تفاهمی من خرابه کم باشم پروتفلوم نیت پریم میگنده این پروتفلوم ماش کم آرماتور ماش کم میکنی خیلی 5 سال در 5 سال مقصد در اکتوری خوندن و مشق میکنی 2 سالی که خدمت کردم در خدمت مادر وطن وجود بخوین خویی کی مشق میکنی کجا خونه و چند نیست که یون بوش کنی میخزی مشق میکنی دیگه اگه اون بهش نیست خیلی بیرافتیم با چه درس کنم اینا با این امجد میگم که کدام حافظ میخواه کی دست خوب کنه که به قضیه دست خوب کنه میکنه برنامه تا ای بوی بیس پراید میگه خچ میزنم کدام صنعتکار حجمنگار حافظ پژاوسته اینا گود یک از ویزوف نه همه تا ویزوف بوی بیس پراویلا گوشتین دست خوب کنه کسی باشه فرق نداره می فرق نداره بوکس هو فرق نداره نمی فقط اینکه صنعتکار باشه هو بوی بدون که صنعتکار صنعتکار تمام گام بود خیلی گام نیست اخیرانی برنامه بچه‌ها پیشکی خطی هم خداحافظی میکنیم 5 دقیقه اوسونا کای تشمیت میگم سکون تا میبینه اینجا بیا حبیبی 30 ثانیه داره 5 تمام سی بخشش اینجا سکون خطی بده ها یا دو سیان سپید کردن 10 ثانیه ده باید ما 10 تاش میکردیم که طرف دهن تا نپر میشید یا برنامه بی هر دختر خودگیم مزهش خیلی مزهش نه بچه ها طاقتون بخدا باقی پناهتون بخدا دیگه دهم زنیتر گرد دادن نمیتونم نباشه اگه مرگ دادتون میگفتم طاقتون بخدا بچه ها سخیچه رو خویدن گیری مگم میزن خب بینندگان از چگونه ای که شما شاهد بدید
10 شرطی که به دوست مراد شریف پیشنهاد کردیم از اجرای 9 شرط به خوبی برآمدند. یک شرط رو نتوانستن که اجرا کنند. سراینده‌های بدمیدیت نگفتیم. ما هیچ کنی بعد نمیبینیم. چی دروغ بگم من؟ ما هیچ کنی بعد نمیبینیم. بعد میبینیم. نه بخیر. ما هیچ کنی بعد نمیبینیم. چی دروغ بگم؟ ولی گفتن که کدام سراینده یا این که ریپسرا رو زدن. شان امسی را زده بوده است. یکی از ولی هم برنامه داشتن امسی را فراد کنیم بعد بگو کی برای چی زده باشه. از این خاطر ما به خاطر اونه که شما کی رو زده اقرار شده در افیر نترسیده گفته ما قبول میکنیم از اجرای 10 شرط به خوبی برآمده و از جانب برنامه ما در همین نوار به شما 200 سومانی توفیق کرده میشه. من باز نگویم که دروغ میگوید. ما تصمیم گرفتیم که همین بعد در همین برنامه من اگه برنامه پول نمیگرفتم نیک میگم گاز میریزم میرم خونم رو دختر چرکم دارم آش شود توقعتون بخوام که ما گفتگی من فراموش نکردم کسی که تو نیست میتونم دستاتون پرابلم نیست. و در آخر چی گفتنی داره با پادپیچکانی کانالی تاجیکان گروپ همیشه نخواهی گروه باشید در حرمت همدیگر باشید قدر همدیگر رو بدونید. هر کی ما رو یاد کرد ما معقل داریم کم کم رو یاد میکنیم. باقی پناهتون به خدا زنده باشید. برنامه 10 شرط بود از کانال تاجیکان گروپ. خیلی تو برنامه دیگر تست که گفت زدم برام تو کنم